سلام درس جدید بعد از یک چند مدت. در این درس 7 تا عبارت پر کاربرد زبان فرانسوی رو با هم یاد می‌بینیم. سلام درس جدید بعد از یک چند مدتی غایب بودن. در این درس جدید 7 تا عبارت مفید زبان فرانسوی رو با هم می‌بینیم. عبارت های تقریبا پر کاربرد که میتونین در صحبت کردن روزمره استفاده کنین و اگر هم استفاده نکنید حداقل اگر کسی دیگه استفاده میکنه معنایش بفهمین. اولین عبارت پر کاربردی که زیاد امکان داره بشنوین با ورب trouver است. چندین رقم از ورب trouver میتونی استفاده کنید. trouver یعنی پیدا کردن، ولی در بعضی جملات بعضی جاها معنایش فرق میکنه. مثلا trouver quelque chose d'une certaine manière یا trouver quelqu'un d'une certaine manière معنایش در این جاها فرق میکنه. مثلا اگر بخوای بگی که در نظر از من این چیز خوبش است، میتونی از ورب trouver استفاده کنی با گفتنی je trouve ça beau، یعنی من این چیز را به نظر از من خوبش است. je trouve ça beau. یا اگر بخوای بگی خوبش نیست je trouve ça pas beau یا je ne trouve pas ça beau. از ورب trouver میتونی برای گفتن نظر خود استفاده کنی. مثلا میخوای بگی که در نظر از من تو خیلی جدی هستی، میتونی از ورب trouver بازم استفاده کنی و بگی که je te trouve sérieux. je te trouve sérieux یعنی به نظر از من تو جدی هستی. je te trouve sérieux. یا به نظر از من تو خیلی سختگیر هستی، میتونی بگی که je te trouve dur یا je te trouve assez dur یعنی به نظر از ما کم سختگیر هستی. je te trouve dur. دیگه از ورب trouver برای گفتن نظر خود میتونی استفاده کنی. این رقم صحبت کردن را زیاد میشنوی. فرانسوی ها بسیار زیاد استفاده میکنن ورب trouver را برای گفتن نظرشون درباره چیزها quelque chose یا درباره کسی quelqu'un. مثلا میخوایی در یک جمعی از بچه ها بگویی که در نظر از من شما خیلی سر صدا میکنید یا شما خیلی شلوغ‌کار هستید، میتونی بگویی که je vous trouve assez bruyant. je vous trouve assez bruyant یعنی به نظر از من شما بسیار شلوغ‌کار هستید، سر صدا میکنید. je vous trouve assez bruyant. je trouve que vous faites beaucoup de bruit. je trouve que vous faites beaucoup de bruit یعنی به نظر از من شما زیاد سر صدا میکنید. je trouve que vous faites beaucoup de bruit. voilà. عبارت دوم پرکاربرد زبان فرانسوی، پرکاربرد نه اونقدر پرکاربرد نه. عبارت دوم یک عبارتی است که بیشتر در مسابقات ممکنه بشنوی یا بیشتر در فوتبال و او است faire un carton. faire un carton یعنی در یک کار موفق شدن. مثلا میگی که تیمی بارسلونا موفق شد در این فصل، میگی Barcelone a fait un carton cette saison. Barcelone a fait un carton cette saison یعنی تیم بارسلونا در این فصل بسیار موفق بود. faire un carton یعنی بسیار موفق بودن. میخوای بگی که من بسیار موفق هستم، میتونی بگی که je fais un carton. البته در خود خیلی کمتر گفته میشه
ولی در دیگرها میتونی استفاده کنی. مثلا میگی او تیم بسیار موفق شد. Cette équipe a fait un carton cette année. Cette équipe a fait un carton. یا ce sportif a fait un carton. یعنی او ورزشکار امسال او ورزشکار بسیار موفق بوده. او ورزشکار موفق بوده، یک موفقیتی زیاد داشته. faire un carton یعنی یک موفقیت بسیار کلان. عبارت سوم c'est un mal pour un bien. C'est un mal pour un bien. یعنی یک اتفاق ناگواری پیش میاد برای یک نفر ولی ممکنه عاقبت از او اتفاق ناخوش یک خوشی دیگه باشه. در زبان فارسی هم فکر کنم همین رقم عبارت و اصطلاح داریم و داخل فرانسوی هم این رقم گفته میشه. C'est un mal pour un bien. C'est un mal pour un bien peut-être. یعنی شاید که یک اتفاق ناگوار است برای یک خوشی دیگه. مثلا چی میفهمم، یک کاری میکنی بعد از او کار ناموفقی ولی ناموفقیتت باعث یک موفقیتی کلانتر میشه، یک مدل تجربه مانند میشه. C'est un mal pour un bien peut-être. C'est peut-être un mal pour un bien. Voilà. عبارت بعدی se prendre la tête. Se prendre la tête. Se prendre یک وربی پرونومینال است. Se prendre از خاطر از دو بخش تشکیل شده. Se prendre. Se prendre la tête یعنی سر خود به درد آوردن. Se prendre la tête. نمیتونی کلمه به کلمه معنا کنی. معنیش در کل میشه سر خود به درد آوردن. Se prendre la tête. مثلا روی یک چیزی زیاد تمرکز کردن و سر خود به درد آوردن. Je me prends trop la tête pour ça. Je me prends la tête pour ça. یا اگر در کسی دیگه بخوای بگویی میگی که tu te prends la tête pour ça. یا tu te prends trop la tête. Tu te prends trop la tête یعنی تو زیاد سر خود به درد میاری. Tu te prends trop la tête. عبارت بعدی prendre son temps. prendre son temps یعنی حوصله‌مند بودن، عجله نکردن در یک کاری. prendre son temps. مثلا یک نفری زیاد عجله میکنه در یک کاری، با سودش میگی prends ton temps doucement. vas-y doucement. prends ton temps. prends ton temps یعنی صبر داشته باش، حوصله‌مند باش. prends ton temps. باز وربش هست prendre son temps. یعنی اگر مثلا بخوایی در خود بگویی je prends mon temps pour faire ça یعنی برای انجام دادن از این کار، برای انجام دادنش je prends mon temps. je prends mon temps. voilà. عبارت بعدی prendre tout à la rigolade. prendre tout à la rigolade یعنی همه چیز را در مسخره گرفتن. prendre tout à la rigolade. مثلا میخوای بگی که فلانی نفر یعنی اون نفر همه چیز در مسخرگی میگیره. میگی il prend tout à la rigolade. il prend tout à la rigolade یا elle prend tout à la rigolade یعنی او همه چیزا در مسخره میگیره، یا اوی مرد یا اوی زن. اوی مرد il prend tout à la rigolade یا elle prend tout à la rigolade. یا مثلا برای شما بخوای بگی شما همه چیز مسخره میگیرین، میگی vous prenez tout à la rigolade. vous prenez tout à la rigolade یعنی همه چیز در مسخرگی میگیرید، جدی نمیگیرید. vous prenez tout à la rigolade. عبارت بعدی ça te dit de. ça te dit de یعنی چی فکر میکنی درباره از این چیز؟ نظرت چیست؟ ça te dit de. مثلا میخوای بگی که دلت میشه که بریم لب دریا. ça te dit d'aller à la plage. ça te dit d'aller à la plage. ça te dit یعنی
چی فکر میکنی؟ دلت میشه نظرت چیست؟ این رقم ça te dit de ça te dit de manger یعنی دلت میشه نان بخوری ça te dit de manger ça te dit de marcher ça te dit d'aller faire les magasins یعنی دلت میشه که بریم شهر گشتی کنیم دکانا رو بگردیم ça te dit d'aller faire les magasins یا ça te dit d'aller jouer au foot ça te dit d'aller jouer au foot یعنی دلت میشه که بریم فوتبال بازی کنیم ça te dit d'aller jouer au foot والا این بود چند تا عبارت مفید در زبان فرانسوی امیدواریم که به دردتان بخوره بتونید داخل صحبت‌هایتان استفاده کنید و اگر هم استفاده نتونستید حداقل اگر طرف مقابلتان میگه یا میشنوین در تلویزیون در این طرف و طرف معنایش حداقل تقریبا بفهمید از خاطر در بیشتر جاها بعضی وقبه ها با یک معنا نیستن بعضی جملات با یک معنا نیستن چندین معنای متفاوت در جاهای متفاوت داره بنابراین مثل داخل هر زبان بعضی فعل ها معناهای متفاوت داره و دیگه اگر شما عبارت های دیگر زبان فرانسوی بلد هستید و معنایش دقیق نمیدانید میتونید داخل قسمت کامنتر بنویسید من اگر احیانا بلد بدم برایتان معنا میکنم و دیگه امیدواریم که این درس به دردتان خورده باشه و چیزایی را یاد گرفته باشید تا درس بعدی بون کوراژ بون شانس برای یاد گرفتن از این چند تا عبارت و دیگه چاو